سابسکرایب کردن چینل هم از یادتان نره. چوکات دو بودی رو ما دیزاین میکنیم که با کدام شکل دیزاین میشه. در قدم اولی میفهم که سیستم دو بودی در پلین میاد، استراکچر باش میگیم که فریم دیزاین. فریم دیزاین. متر مترتون واحد طولی واحد خوا بعد باش میگیم که next add being و finish. آن جسد دیگه قسمت کامل لودینگ خود کار میکنیم جسد آل میبینیم. سیستم فرانت الیویشن انتخاب میکنیم جسد در فرانت الیویشن جسد میبینیم که طول x ما 6 جمع 6 10 جمع 6 16 طولش است و ارتفاعش 9.5 متر است. 9.5 متر. آن جسد فاصله x ما که 16 متر است، ارتفاع که 9.5 متر است. آن جسد چی میکنیم که ایره سیستم به شکل ادیت میایم که شکل باید تغییر بدیم. در ادیت میایم جسد در ادیت برش x 16 میگیری، y جسد چی میگیری 9.5 است. 9.5 یعنی که فاصله شا اینی فاصله را 0.5 میگیری، 0.5 و این را 20 میگیری و بعد زیباش میگیری جسد چی؟ اوکی. و این قسمت اینجا سبی که انتخاب شد در فریکونسی اینجا در ارتفاع وای انتخاب. نظر به سیستم اینجا سب انتخاب شد. حالا ما چی میکنیم؟ ارتفاع انتخاب میکنیم. منزل اول اینجا سب چند متر است؟ 3.5 متر. 1 2 3 3.5. منزل دیگه اینجا سب 1 2 3 1 متر 2 متر 3 متر. و منزل آخری چقدر است؟ 1 متر 2 متر 3 که 3 منزل شد. 3 بایی سمت چقدر داریم؟ 6. در هر جوینت کلیک میکنیم، یک گاده رو سر تا بخور نمیگیریم. بعد اینجا سے فاصله 4 1 متر 2 متر 3 متر 4 متر و منزل آخر و پای آخر اینجا سے 1 2 3 4 5 6. بعد از اینجا سے با این استقامت یا این اسکیپ میگیم جیسے اسکیپ گفتیم. حالا که اسکیپ گفتیم جیسے ایرا آف میکنیم. این ویدیو جیسے ما میخوایم که کپی به عربی طرف ایران سوال بگیره. این سلیکشن میگیری می د کماند ترانسلیشنال ریپیت. دیگه قسمت جیسے این ما در کدام محور میخوایم که فاصله بتون در محور x اینجا باش x انتخاب میکنی. فاصله چقدر؟ 6 در جوینت اول به جوینت اول آمد جیسے این باش چی انتخاب میکنی؟ لینک استیپ اوپن بیس. این چی هست جیسے جوینت ها رو که دیگه ارتباط میده یا دیگه آف بانی این آف میمونیم. تی سوال آف میمونیم که شاید شما گردوات نشه. حالا میگی که اوکی اینجا باز این سلیکشن میگیری، این انتخاب میکنی، فاصله رو 4 میگیری، این انتخاب میگیری اوکی اوکی. و این قسمت باز این سلیکشن میگیری، باز اینجا سے میره باش میگه x و این فاصله چقدر میگیری 6 اوکی. خب باز اینجا سے این سلیکشن میگیری. دو کپی ما اینجا سے ده فاصلهش مشخص است که 3 است. یکی آخریش 3 تا آوردیم در پای خود اعداد بس نمیدونیم. حالا اینجا در این قسمت ترانسلیشن ریپیت می اینجا در کدام محور؟ در محور وای کلیک میکنید. کپی چقدر میگیرید مثلا؟ 2 کپی. با کدام فاصله؟ از بالا به پایین میگید. -3. از پایین به بالا میگید -3 باز میگید اوکی. قسمت چوکات جیسے 2D مکمل شد. وقتی کی شکل مکمل شد جیسے آن میں در چی جنرال د پراپرتی دیفاین ریکتانگولر. ابعاد مقدماتی به خاطر گاله هم تعیین میکنیم و به خاطر پایه هم تعیین میکنیم که نظر به کد دیسای شما میکنیم که انتخاب کنید. ابعاد مقدماتی به خاطر گاده اینجا سے 50 در 35 انتخاب میکنیم. میره باش میگیم اد و به خاطر پایه اینجا سے 35 در 35 و بعد از او کلوز. حالا است در محور x گادر است، در محور y پایه است. حالا جسه در سلیکت میگیم در سلیکت در b پرالل تو x. حالا چون پایه است اینجا اولی انتخاب میکنی بعد در سلیکت میگیم b پرالل تو x. حالا باش میگی که assign to selected beams. assign yes.
آریک ها چی شد؟ گالرای ما شد جسد مقاطع آریک ما شد. حالا ما میخوایم که 35 در 35 بار کالم ها select beam parallel to y assign to selected beams assign yes end. این قسمت مکمل شد. وقتی که مکمل شد جسد مقاطع رو بستین کنیم. حالا میذار چی؟ سر اتکا supports create pen fix انتخاب میکنی حالا اینجا سر در این قسمت بالای کرسر چی میگه نود کرسر میں اس سلیکشن اینجا انتخاب میکنی. اینجا باش میگه assign to selected nodes این انتخاب میکنی این سلیکشن و باز باش میگه assign to selected nodes yes انتخاب میگه اپلای. حالا میذاره چی loading load and definition new میگه the new. این حالا اگر شما بخواید که دید لود لایو لود ورژن میتونه خونم پروسیجری که ما دا چی کار کنیم میشه دا بیم کار کنیم رقم خود فرض کنید که راسن دبلی توتال ما پیدا کنیم هم دید لود هم لایو لود هم ضرب کامبینیشنش کنیم با خاطر راسن دیگه او یک بازه میتیم که شامل دید لود و لایو لود شود. اینجا باش میگیم دا لود کیس دید انتخاب میکنیم. اینجا باش دوستا میکنیم که دیل ات میگیمش کلوز باز بالای از کلیک میکنم اد میگمش اینجا یه سلفید اد میکنم و بعد از اون ممبر لود دو بار متشکل داریم بار متشکل که در قسمت روح سلاب آمده این است 6.5 تن است البته منفی 6.5 چون فی متر نظر به محاسبه و در منزل پایینی که است منفی 5.5 یا 5 میگیریم اد کلوز. حالا اینجا سلفید باید دکلش بیه assign to view assign yes 6.5 تن در مینی بالا یا در دور سلب آفریدی از انجامی است. این انتخاب میکنید جسم اینجا برشمی که use cursor to assign بالای زیام کلیک از زیام کلیک از زیام و 5 تن کسی جسم در سیستم های پایانی است در منازل واسطی. وقتی که انتخاب شد جسم شدید انتخاب میکنید لودینگ هم باید بشاره. وقتی که این شکل ترتیب شد اینجا سب لودینگ هم شد این قسمت هم شد سیسی نسید. حالا چی باید کرد؟ انالیسیس پرینت میں اینجا سب نو اد کلوز انالائز رن انالیسیس سیو روی اسکرین کلک میکنی باش میگه که گو تو پوست پروسسینگ مود اد اثر دید لود اوکی. اینا اگر بخواهی که مومنت برد شامل دیگه این شکل گراف مومنت ارقام هم میتونید که از نمور رزالت اینجا سب انتخاب کنید یا بعض وقتا نیست میتونید که هر پارچه علیحده علیحده چک کنید. در بیم، در گراف، آن نیست بالای زمین کلیک کن. اینه دیاگرام مومنت علیحده، شیر علیحده، اکسل علیحده. این شکل در کل ایران نیست میتونید که در پایه باشه یا در گادر میتونید که علیحده علیحده. خیلی ما کار نداریم بخش انالایز مکمل شد. دیزاین، در مدلینگ میم، در دیزاین میم نیست در دیزاین در کانکریت میم. در کانکریت اینجا سب کد انتخاب میکنید میم در دیفاین پارامتر. در دیفاین پارامتر نیست چیزهای اساسی که است حالا دیگه طبق سوال گالری اینجا سه بیدم که با دیتیل پیش نمیریم چون پارامترها رو فهمیدیم صرف مقاومت کشوری کافیه و مقاومت کشی فلان رو برش میدیم و بس. حالا اف سی زبر اینجا سه چه خبرش میدیم 2100 8 میگی و اف ام مین اینجا سه 42000 یعنی که 4200 که 42000 شوه 8 و اف سکندری رو هم برش میدیم اینجا 3500 که 35000 شوه 8 و بعد از او کلوز. حال اینجا سب چی میگیریم؟ در کمان میں در کمان بیم دیزاین ات کالم دیزاین. حال اینجا چون کالم هم داریم کالم هم دیزاین میگیریم و بعد از او تیک آف میگیری ات و بعد از او کلوز. حال اینجا سب این خوب مارکای کانکریت فلوت با کلش باید تفاید کنم assign to view میگیریمش. ایرام انتخاب میگیری yes ایرام انتخاب میگیری assign to view yes و بعد از سکندری رو میگیری assign to view yes. beam design و میلای افقی در select می beam parallel to x خیلی اول beam design انتخاب میگیری select beam parallel to x ایره میگی که assign to selected beams yes در beam design میشه و ایره اونجا سب کالم میگیری shift مکم میگیری سب که دیگر هم بر کنترول که دیگر شما میگه سب سلکشن کنه یا این رقم یا در select می beam parallel to y میگیری راستان برتی رو میگیره و داول نیست اینجا پارامتر یا کماد انتخاب کنید بعد از در select بین beam parallel to y و بعد برگو که assign to selected beam yes با کالم شد با بیمام. حالا نیست فنال وقتی که شما رو دیزاین کنید با شما چی میگه که
بیم دیزاین نمبرینگ اینا رو نمبرینگ پیش از اینکه ما اونجا ببینیم اینجا روی اسکرین یک رایت کلیک میکنی استراکچر دیاگرامز اینجا برش میگه لیبلز در لیبلز اینجا برش میگه بیم نمبر اینجا برش میگه اپلای اوکی اینا رو میشه اگر اونجا ما ببینیم که بیم دیزاین نمبر 4 اینی است اگر 5 ای است اگر کالم دیزاین نمبر 15 اومد این میشه صحیح حالا اینجا سر میایم انالایز رن انالیسیس این بخش انتخاب شد میایم برش میگیم که ویو آوتپوت فایل فرض کنید که اینجا ویو آوتپوت فایل نمیگیری دن میگی باز اونجا کجا پیدا کنم این قسمت به اینجا سر استارت آوتپوت میگیری استارت آوتپوت این کانکریت دیزاین اینا رو سبسای کنید اینجا براتون میگه که بیم نمبر 4 دیزاین رزالت این از کدام بیم است این از این بیم اول جا سبسای کنید دیمی قسمت گنوم مشخصات را که براتون مد سیستم گادری براتون کار کردم لنت از مقاومت FOI FC سایز لیول اینی های چیز نیست که کاور برات نشان میده اینی سیخای 6 فی 16 در کدام قسمت حالا اینجا برات گفته اینه که 6 فی 16 در پایین کار داری و 7 فی 12 در قسمت انتقال چون اونجا هم ما مومنت داریم و دیگه قسمت ها باز ما نداریم چیزی هست باز اینی سیخایی که 7 فی 12 اومده است دیگه طرف ما 3 فی 25 باز نیست که بخاطر ساختمانی نیست در قسمت بالایی کسی هست دو سیخ انجامی را تا آخر امتداد میکنه تا که ترجمه کنم اینجا براتون نشان نمیده یعنی اینجا صرف سیخ‌های محاسبه‌ای را براتون نشان میده و ترجمه که براتون میگه که 13 دانه 12 میلی با فاصله 22 سانتی و 7 دانه نمبر 12 با کدام ارتفاع انداخته میشه 443 نه سیخ در ارتفاع 443 میلی از قسمت پایین در بالا انداخته میشه که دیگهش در کور میرسه اینجا 500 میلی کلش است که 443 تا ارتفاع میگه که سیخ انداخته میشه و از صفر تو 1012 یعنی اینجا ضرورت نیست که شما خودتان سیخ قطع کنید این اندازه‌اش باید که دقیقاً اینجا قطع کنید 10 متر و 12 میلی میشه قطع همین رقم یه سبی طرف اینجا باید گفته که از 437 ارتفاعش از 3625 تو 6 متر تا باقت یعنی شروعش از اینجا شما ختمش تا این طرف آن یه دین قسمت سکنی خوش شد دیگه اینجا سنی مقاطع هم شد دوام شد دین قسمت باید گفته که انکر استارت اند یس انکر اینجا سی یعنی هر دو طرف خوب میشه چون اتکا ساخت نیست هر دو طرف خوب میشه که اون کامل است یک زاویه 90 درجه یک زاویه 135 درجه که باز نظر به خاطر فرق میکنه که شما در کانکریت خونده اون مشخصات را که پیشتر ما گفتیم مکمل اینجا باید تماشا کنید که طول و مقاومت به خاطر نو استرایپ اور ریکوایرد فور تورج این رقم است این دیزاین بیماس کلش مکمل بیم نمبر 16 دیزاین رزالت اینا در کالم که رسید جسه اینا اینجا این گپاسون جسه در کالم گادرا آن جسه اینجا میگه به خاطر کالم نمبر 1 دیزاین اینا کالم نمبر 1 کدام است این دیزاین این کالم آن جسه اینجا برای گفته که اف وای چند است اف سی زبر چند است اسکوئر سایز 35 در 35 تایپ کالم اونجا ما برش دیفالت مونده ببینید اگر اسپیرال میبود باید برش اسپیرال برات میاد only minimum steel is required یعنی صرف سیخبندی از غیر کار است یعنی که مقداری که شما انتخاب کرده اوکی است ایریا آف استیل ریکوایرد اینجا باید گفته که 1225 اسکوئر میلیمتر این قدر مقدار سیخ کار داریم و بار کانفیگریشن رینفورسمنت پرسنتیج بار رینفورسمنت جسه 4 دانه سیخ 20 میلی انداخته میشه با اینجا براتون چی گفته provide equal number of bars on each face این چه معنی است 4 دانه سیخ در کل مقطع شما نمیندازیم 4 دانه سیخ یک طرف 4 دانه سیخ دیگه طرف انداخته میشه خب که مکمل 8 تا سیخ شد وقتی تعداد سیخ پیدا کنی نظر به مومنت مشخص پیدا میکنی پس وقتی مقدار سیخ کم کردی مومنت مقاومتش از سیخ کم شد دیگه مومنت زیاد شد ظرفیت سیخ کم شد پس تخریب میشه به اون خاطر چقدر سیخ که شما یک طرف پیدا کنید طرف دیگه پیدا میکنید یعنی اگر بعد از 6 دانه سیخ پیدا میکنی وزن در مقطع 12 تا سیخ پیدا شد البته در پایه فشاری غیر مرکزی کنید در پایه فشاری مرکزی خوب مینیمم انداخته میشه 1 تا 4% هر چی انداختی در کل مقطع تقسیم میشه
و اینجا بر گفته این است که تای بار نمبر خود 12 اسپیسینگ 320 این به خاطر گزمکای خود پایه اینجا است. بعد از هر فاصله چقدر 32 میلی سانتی انداخته میشه. و پرسنتیج این است اینجا بر گفته که ریانفورسمنت پرسنتیج 1.026 یعنی از 1 تا 4 ما ظرفیت داره یک مقطع میتونیم که این هم 1.026 آمده اوکی است. و اندش هم چقدر 0.65 به خاطر اون سیفتی که ما به خاطر آب میکنیم به خاطر پایه این است 0.65 یه بطن آمده این سری بیست که از اثر کود به شما تعیین شده. همین رقم این است تمام مقاطع کالم آمده. این هم این است دیزاین چاکان.